بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کن لولی کرد حجت ابن الحسن صلواتی که علیه و علی آبای طاهرین فی هذه الساعت و فی کل ساعه ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. خب بسم الله الرحمن الرحیم. این بحثی رو که دفعه گذشته داشتیم در ارتباط با رابطه انسان با دنیا گفتیم که دو نظریه کاملا مخالف هم ابراز شد، که نظریه اول رو دفعه گذشته عرض کردم به دلیل گستردگیش دیگه حتی به اینکه بخوایم رؤوسش رو هم بگیم نمی‌رسیم. فقط تقاضای بنده اینه که چون احساس بنده این بود دفعه گذشته رفقا نتیجه گیری هایی رو زود هنگام بنده این هایی که عرض میکنم بعد جمع‌بندی نهایی رو هم جلسه آخر میکنم. خواهشم اینه که اون عزیزانی که فرصت نمیکنن یک جلسه رو نمیان حتما نوارهای جلسه قبل رو گوش کنن، به خاطر جمع‌بندی که در نهایت ما به یک نظریه مشخصی برسیم. البته خودتون هم میتونید از الان کم کم حرف بزنید، ولی جمع‌بندی نهایی رو اجازه بدید آخر کار انجام بدید. خب ببینید، در مورد گروه اول گفتیم که اینها وقتی در ارتباط انسان با دنیا روایات شدید و لحن و خلاصه تند و تیزی رو در ارتباط با دنیا دیدند، اینها قضاوت کردند که از بنابراین هر نوع نزدیک شدن به دنیا این کار اهل دنیاست و در نتیجه با اولیاء الهی و با مؤمنی تناسب نداره و در نتیجه مؤمن با دنیا کاری نداره. دلایلشون هم گفتیم و مطلب گذشت. نظریه گروه دوم نظریه است، گفتم امثال مرحوم آقای مطهری در این برخوردها، که اینها هم جواب نقضی دادن به این گروه هم جواب حلی دادن. یعنی هم گفتن اگر ما بخوایم تئوری شما رو به عنوان یک نظریه جامع در نظام، در یک نظام حکومتی ها بخوایم اجرا بکنی، این جواب نمیده. مضافاً بر این که یک سلسله دلایل دیگری داریم که شارع مقدس راه حل برای ما گذاشته، اینها رو هم باید در نظر بگیرید. جواب نقضی که امثال این بزرگوارها به طور پراکند در کتاب‌هاشون دادن، بنده تقریبا طی چند دسته این خدمتتون رو عرض می‌کنم. اینها به کسانی که میگن اصولا هر نوع پولدار شدن و هر نوع کار فوق حد ضرورت، این کار خلاف شرعه. حالا نه اینکه حرام باشه، یعنی کار آدمای اهل دنیاست. ما به عنوان کسانی که با دنیا کار میکنن و از یک حد بالاتر میرن به استقا اینو برخورد میکنن، این کار ضد ارزش میدونه. اینها جواب میدن اگر ما این تفکری که شما ابراز میکنی، این تفکر عمومی باشه به عنوان یک تئوری دینی، یعنی هر شخص متشرعی اگر بینی و بین الله بخواد احکام دینش رو دقیقا اجرا کنه، باید دستورالعمل شما رو اجرا کنه. خب لازمه این میشه که عموم طبقات مؤمن جامعه افراد فقیری باشن. شما میفرمایید نه، ما منظورمون این نیست که فقیر باشن. میگیم لااخر کسانی که به حد قوتشون اکتفا کنن، دیگه بالاتر نرن. خب اینهایی که روی مرز یا یه مقداری بالاتر در واقع دارن زندگی میکنن، اینا کسانی هستن که مخارج متعارف زندگیشون تامین میشه، دیگه بیش از اون رو نمیتونن دیگران رو تامین کنن، فقرا رو تامین کنن، کارهای خاص انجام بدن. خب در این صورت چند اتفاق میفته. اولا نظام دینی یک نظام ضعیفی میشه و شارع مقدس ممکنه بنابر این روایاتی که شما گفتید به طور خاص فرد رو تجویز کنه که ضعیف باشه بنابرای شرایط خاص که بعدن میگیم، اما هیچ جای مایی نداریم و هیچ وقت هم راضی نیست که نظام اجتماعی در کل در برابر نظام کفر ضعیف باشه. خب ما وقتی روی حساب قوانین میایم، به اصطلاح امروزی میگن وقتی درآمد سرانه پایین باشه، یه نظامی داشته باشیم که درآمد سرانه افراد پایین باشه، خب یعنی اون جامعه ضعیفه دیگه. پس این رو شارع مقدس راضی نیست. اولا کمان که ما ببینیم در آیات شریفه به شدت تاکید میکنه و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه،
ترهبون به عدو الله. انقدر باید شما قوی باشید که حتی دشمن جرأت نزدیک شدن به شما رو نکنه، از شما وحشت کنه، نه تنها درگیر نشه، فکر درگیری هم با شما نتونه بکنه. این با کدوم نظام میسازه؟ بعدم الان که دیگه با واقعیات جامعه نظام بین الملل این مسائل برای همه روشنه که اصولا اصلا اصل معادلات سیاسی و قدرت اقتصادی تشکیل میده. نظام که نظر اقتصادی ضعیف باشه، طبعا نظر جنگی ضعیفه، نظر سیاسی ضعیفه، نظر فرهنگی ضعیفه، همه روش سوار میشن. چرا؟ چون قدرت اقتصادی قوی نداره. این اول جواب نقضی. یک. ثانیاً اصولا شما بحث کرامت انسان رو در اینجا محور قرار دادید. با کرامت انسانی این مباحث وقتی روی مرز باشه نمی‌سازه. چرا؟ به خاطر اینکه هزاران اتفاق تو زندگی افراد میفته که این اتفاقات اونها رو کافی از اون حد متعارف یه دفعه بیاره پایین. بیماری، جنگ، پیری و هزاران اتفاق دیگه، اینها رو شما چی میشید؟ این دو. نکته سومی که میفرمایند ایشون که خیلی رو این ایشون تکیه میکرد، میفرمایند لازمه این حرف این است که همه افراد که این حرفا رو گوش نمیکنن، که کیا گوش میکنن؟ اونها که متدین‌ترن، یعنی مخاطبین همین جلسه ما، بچه های مذهبی، افراد مؤمن که از اون اول متدینن. اینا وقتی با یک نگاه منفی به دنیا نگاه میکنن، به این معناست که همیشه ما زمینه و قدرت رو برای بیدین ها یا لاوباری ها در جامعه فراهم بکنیم. یعنی چی؟ یعنی در آینده نه چندان دور که شما مثلا 30 سال دیگر رو در نظر بگیرید که همترازهای شما توی دانشگاه که لاوباری هستن، اینها قطب‌های اقتصادی رو در جامعه در دست بگیرن، افراد مذهبی چون با دنیا و با پولداری و با تمول به صورت ضد ارزش برخورد کردن، تا زمینه‌های اقتصادی درشون پیش میاد کنار بکشن. در زمان نه چندان دور تمام قدرت‌های اقتصادی یا لااقل عمدش دست اینجور افراد قرار می‌گیره. خب سوال این است که آیا در یک نظام دینی بسیاری از امور به دست همین افراد خیر متمول داره اداره میشه، که اصلا شارع مقدس جایگاهشو به همین ها مرتبط کرده؟ خب این همه کارهای فرهنگی برجسته در حوزه های علمیه، این همه کارهایی که در مدارس غیر انتفاعی که روی محور افراد متمول میگرده، این همه دانشگاه ها، این همه کارهای فرهنگی، این همه کارهای حتی خیریه، همش افراد متمول در واقع دارن میدن. کدوم متمول ها؟ آدم هایی که متدینن، و الا متمول های بیدین که اینا همه هزینه هایشون رو پولاشون رو خرج کارهای آنچنانی خودشون میکنن. شما جواب اینها رو چی میدید؟ و حتی بالاتر، وقتی ما این حرف رو ایشون میزد هنوز حکومت دینی تشکیل نشده بود، نظام اسلامی تشکیل نشده بود. حالا حتی اگر ایشون بود که خدا رحمتش بکنه، میگفت در نظام دینی هم اون کسانی که صادقانه با نظام دینی برخورد میکنن، یعنی مالیات درست میده، کمک میکنه، بارهای زمین افتاده حکومت رو، اینا رو کیان؟ همین متمدل های متدینن دیگه. و الا اونها که بیشتر دوست دارن دزدی کنن، از بیت المال برداشت بکنن، کارهای خلاف شرع بکنن، اون انحراف هایی که در نظام هست و از این قبیل. و حتی در سطح فرهنگ، در سطح فرهنگی گستردهش ما میبینیم اگر ما یک قدم افراد متدین در فرهنگ جلو برن، چون اونها متمولن در تشکیلات ضد دینی و شیطانیشون آنچنان کرور کرور خرج میکنن که حتی در فرهنگ ضد دینی میبینید این پولها کم کم جهت پیدا میکنه. خب مگه ما الان اینها رو نمیبینیم؟ این همه سیدی های خلاف شرع، این همه حرکت های آنچنانی که دیگه شما خبر دارید، همش با پول کیا تامین میشه؟ با پول همین افراد ضد دینی که برای مبارزه با دین، مبارزه با انقلاب، مبارزه با اسلام و مبارزه در نهایت با حکومت، همین پول ها کم کم شبکه پیدا میکنه و در جهت خودش جریان پیدا میکنه. اینا رو ما چه بکنیم؟ آیا شما میفرمایید که شارع مقدس به اینها راضی نیست یا هست؟ اگر هست، زمینش کجاست؟ زمینش همین آدمای متدین متمولن. شما اگر اجازه ندید کسی متمول بشه ولی که متدین باشه، اینها رو چجوری جواب میدید تو نظام؟ نه نظام حکومتی ها، حتی در یک نظام حکومتی غیر دینی، به هر صورت اینا در کشورهای حتی کافر این متدین ها اصلا با هم جمع میشن، مساجد رو احیا میکنن، حسینی ها رو احیا میکنن، کارهای خوب انجام میدن، کتابهای خوب چاپ میکنن و از این قبیل. لذا شاهدی رو بنده از نهج البلاغه میارم خدمتتون،
که به خصوص اینا رو از نهج البلاغه من موقعی دیدم که از کلمات مولا باشه، چون امیرالمومنین علیه السلام خب در کلماتشون دیدید اون تعابیر تند و تیز نسبت به دنیا رو. خب اینا رو ما ببینیم، ایشون در اون نامه معروفشون به جناب مالک اشتر هنگامی که برای ولایت مصر ایشون رو مأمور کردن، یه طبقه بندی حکومت دینی رو میکنن. عجیب این است، محور اصلی در این طبقه بندی تجار قرار میدن. حالا من عبارات رو میخونم ببینید، میفرماید که ای مالک، این از اولش البته من تیکه تیکه نقل میکنم، میفرماید ای مالک طبقات اجتماعی این گونه اند، فل جنودو، یکی اولینش سربازان هستن، فل جنودو به اذن الله حسون الرعیه و زین الولاد، سپاهیان اینا حسن محکم حکومت هستن و زینت ولات هستن. بعد میفرماید حالا این جنود ثم لا قوام لهازین الصنفین، هم حکومت ها یعنی اون فرمان روایان و هم سپاهیان که کمک فرمان روایان میکنن که نظام رو درست اداره کنن، قوام اینها نیست مگر الا به صنف سادس، مگر به گروه سوم. گروه سوم کیان؟ من القضات و العمال و الکتاب. حالا در اون زمان اینجوری بود، مثل گروه قوه قضاییه، کارگزاران دولتی که همین حکومت اسلامی ادارات دولتی باشه، و کتاب که اون موقع خیلی منصب بالایی داشتن، یعنی کسانی که در واقع تدوین دستورات حکومتی رو به صورت مثلا حقوقدانان به اصطلاح امروز بگیم به صورت حقوقی و قابل پیاده کردن ابلاغ میکردن به سراسر کشور. خب بعد میفرمید و لا قوام لهم جمیعا، ببینید همه اینها باز لا قوام لهم جمیعا الا به تجار و زر صناعات، قوام همه اینها روی گرده تجار و صنعتگران میگرده. چرا؟ فیما یجتمعون علیه من مرافقه، چون اینها میان با منافعی که دارن مالیات درست میدن، حتی چون یک رابطه صمیمی با اینها دارن، یه وقت دولت لنگ باشه کمکشون کنن، پول بهش میدن، چه میکنن، این کمک کردن هاست که نظام تو رو به درستی میگردونه. و یقیمونه من اسواقهم، اصلا حکومت رو اقامه میکنن با بازار خوبی که اینها داشته باشن. لذا بعد دنبالش دیگه من چون مفصله ننوشتم، لذا میفهمد به اینها رسیدگی بکن، به اصلاح امروزی ها زمینه برای سرمایه گذاری رو فراهم بکن، امنیت برای کار اینها رو فراهم بکن، دل اینها رو شاد بکن. وقت دستورات مفصل ما داریم در غیر این که مثلا میخوای مالیات بگیری هر چی گفتن قبول بکن، زکات که خواستی بگیری هر چی دادن تو قبول بکن، زیاد کم کاش نکن و و و از این قبیل که در مسائل فرعی تر وارد میشه، برای خلاصه دلجویی کسانی که پای ریزی اساسی اقتصاد کشور رو روی گرده اینهاست. حالا تجار و ذوی صناعات فرمود، خب امروز با گستردگی کارهای بازرگانی دیگه میشه مهندسین، پزشکان، تمام کسانی که نوعی درآمدهای آزاد دارن، به اصطلاح نانخور دولت نیستن، جزء ادارات دولتی نیستن. این هم کلام دیگر مولا. پس ببینید ایشون یعنی امثال مرحوم آقای مطهری میفهمیدن که شما با این نسخه اینا رو حلش کنید، اگر حل میکنید که البته بعضی مدن حل کنن، چون من دیگه وارد این ریزکاری ها نمیشم، نظام سوسیالیسم اسلامی که پیشنهاد شد قبل از انقلاب از طرف بعض از متدینین و گروه هایی هم تشکیل شد که حالا دیگه خودتون میفهمید من کیا رو میگم، اینا تیزشون همه این بود که آقا ما تمام اینها رو از طریق دولت حل میکنیم، ولی جواب نداد. اوائل انقلاب هم تقریبا یه همچین حرکت هایی بود، بازم ما به روشنی دیدیم بسیاری تالیفاست های دیگه به وجود اومد. بعد نکته بعدی که ایشون بسیار رو این تکیه میکرد، میفرمودن که ما در مسائل دینی و جهانبینی دینی یک جهته نباید نگاه کنیم، باید یک سعی صد و یک فقاهت به اصطلاح داشته باشیم. فقاهت یعنی چی؟ میفرمودن ما این همه روایت داریم در باب صدقه، از اون طرف ما میبینیم لازمه صدقه منتگذاری ناخودآگاه بر فقیر. چرا؟ چون شما هر کاری کنید فقیر از یک جهت احساس میکنه نانخور یک کسی است که در برابر نان خوردن او کاری رو تولید نکرده، چیزی رو کمک نکرده، لذا دائم شرمنده اوه. از اون طرف داریم من تواضع لغنی لغناه ذهب از ثلث دینه، کسی که به آدم پولدار به خاطر پولش احترام بکنه دو سوم دینش ثلث، دو سوم دینش از دست رفته. خب طبعا آدم فقیر در برابر غنی که داره بهش صدقه میده تواضع میکنه، نمیشه، انسان رهین منته. خب شما چه پیشنهادی میکنید؟ نهایتا شما میگید متصدق حکومت باشه، رهین منت حکومته،
که هزاران فساد به وجود میاره در ابزارهای حکومتی. خب چه بکنیم؟ ایشون فهمیدن ما در شرع مقدس میبینیم بهایی که شارع مقدس به کار و تولید کار برای اقشار ضعیف جامعه داده هزاران بار بالاتر از صدقات مالی. به حدی که شما میبینید حتی یه شخصی میره کار میکنه برای فرزندانش، خوندیم به پیدا باید خدمتون دیگه، میفهمد صدقه است. تا به اونجا که میفهمد الکاسب و حبیب الله، تا به اونجا که میفرماید که کارگر یه کار میکنه، عرق میکنه، این عرقش از خون شهدایی که در جبهه‌های جنگ مخلوط شدن ارزشش بالاتره و بعد دیگه من نخونم برای اون دیگه. که خلاصه پیغمبر اکرم دست کارگری که اصطلاح پینه بسته بود و بوسید، فهمیدن این دست خدا دوست داره. بنده میخوام حتی اینو عرض کنم که این فرهنگ بود که در اوایل انقلاب کسی غیر از امام جرئت نمیکرد اینطور حرف بزنه. اصلا اومد امام کار رو توی فضای مطرح کرد که با این اصطلاحات کارگری و کاری که امروز تو جامعه ماست، که عموما اصطلاحاتی است که از غرب آمد، خیلی فرق کرد. حالا شما نمیدونم چند نفرتون اون زمان ها رو یادتون میاد. اون زمان اوایل انقلاب بسیار روز کار مصادف بود، در واقع در ایران این اصطلاحات نبود. روز جهانی کار و کارگر که همون 11 بسیار اردیبهشت ماه بود، چون نظام دینی هم بنا بودش که به کار و کارگر نه احترام بگذاره، بنا شد راهپیمایی بشه. امام راهپیمایی پذیرفتن، کارگران معمولا راهپیمایی میکردن، ولی همش اصطلاح هم این بود، حمایت از کارگر، حمایت افلان، احیانا ضدیت با سرمایه‌دار، با کارفرما. امام تو سخنرانی معروفشون که اول بار در روز کارگر مطرح فرمودن، شروع کردن آروم آروم به اینکه ما به کار احترام میذاریم، بعد یک مرتبه این کلام معروفشون که خدا هم کارگر است. ای کسی غیر از امام این عنوان رو مطرح میکرد که خدا کارگر است، او رو اصلا خیلی حرفا در میمد براش. اما امام که فرمود، اصلا جهان بینی دینی رو نسبت به کار عوض کرد، به این معنی که کار این کار مصطلح نیست، هر نوع تولیدی حتی خلقت اصل تولیده، هر نوع تولیدی مقدس. لذا مقدس‌ترین موجودات که پروردگار باشه، وقتی در تدبیر عالم داره عالم رو تدبیر میکنه و خلق و امر به دست اوه، اول کارگر خداست، کمان که اول سرمایه دارم خداست. چرا؟ چون همه عالم مال اوست. لله ملک السماوات والارض. یعنی اصلا جهان بینی عوض شد. لذا این حرفاز هم ما سرمایه دار و کارگر نداریم. سرمایه دار چون کار میکند، اون کارگریست، نوع کار فرق میکنه. کارگری هم که داره انرژی بدنیشو میگذاره کارگر، اون مهندسی هم که داره نقشه میکشه داره انرژی مغزشو کار میذاره، اونم کارگره. از اصلا ما همش کارگرن. میدونی این لذا تو این فرهنگ انصافاً برخواسته از لب مسائل دینیه. میبینید صدقه کار، تولید کار، به خصوص برای کسانی که مدیریت قوی دارن میتونن کارهای عظیم به وجود بیارن که انصافاً هنر همه کس نیست. اینو همش لحظه به لحظهش عبادت، لحظه به لحظهش صدقه است، لحظه به لحظهش پیجاب برداشتن، توفیق پشت توفیقه و حسن. این نکته بعدی که ایشون میفرمودن، بعد ایشون فرمودن که شما اصلا همین حرف رو که میزدید برای چی؟ رجوع میکنن به این گروه اول. شما اصلا همه سراتای برهانی که اقامه کردید این بود که انسان جسمانیت الحدوثه، چون میل طبیعی دنیا داره، بعد این میل رو ما تقویت نکنیم، هر نوع پول دار شدن تقویت این میله. خب اگه شما اینطور میگی، بسیاری از امور دیگه یه انسان هم زمینه مادی داره. اصلا همه نعمت‌های جسمانی انسان زمینه مادی داره. چشم انسان مادیه، گوش انسان مادیه، تا برسه به چشم برزخی و گوش برزخی. خب اگه شما بنا بشه که برای مبارزه با گناهانی که زمینه مادی داره اصلا موضوع نعمت رو از بین ببرید، پس برای گناهان چشم هم بگید آقا چشمتون رو کور کنید، برای از بین رفتن گناهان گوش هم بگید آقا گوش رو از بین ببرید، همینطور قوه لامسه، قوه شامه، قوه ذائقه، قوه بویایی، عمده گناهان از زبانه. بنده یه بار میشمردم تو روایات نزدیک 27-28 گناه فقط از زبان سرچشمه میگیره. تا اونجا که تو روایت داریم که صبح به صبح در عالم ملکوت تمام اعضا و جواره انسان، این روایت که عرض میکنم با یه تغییر جزئی، جواره انسان جلوی زبان سان میبینن، به قول معروف یعنی به خط میشن،
همشون قسم میدن زبان رو صبح که تو رو به حق حالا چی میدم نیست، ما رو وارد جهنم امروز نکن، چون ما هر چی میکشیم از دست تو میکشیم، اگه تو جهنم بریم عمدتاً به خاطر تو میریم. دروغ میگی، تهمت میزنی، غیبت میکنی، سرزنش میکنی، حرف زیادی میزنی، نمیدونم تحقیر میکنی و و و همینطوری، همش از زبان. خب شما زبانو ببر پس. لذا ایشون اول خدا رحمت کنه انصافا مرحوم مطهری خیلی متین وارد میشد، بعد یک دفعه بحث بنیادی مطرح میکرد، میگفت شما اگر لوازم دنیا رو میگفتید گناه آلوده، که خب لوازم سایر امورم گناه آلوده، اگر میگید مبناش از مبنای دنیا برخواسته تقویت نکنیم، خب این مبنای چشم و گوش اصلا تمام اندام مادی ما هم از دنیا برخواسته، شما چطور در اونجا میاد میگید چون مبنا مادیه ما اصلا موضوع رو پاک کنیم، اصلا دنیا نرو، برای اینکه مبادا بری به گناه آلوده بشی، خب اصلا از چشم استفاده نکن، چون اگه استفاده کنی احتمال گناه درش هست، از گوش هم استفاده نکن و سایر. این هم دلیل پنجم این بزرگوارها. دلیل ششم که ایشون بلکه بعد دیگران هم فرمودن، ولی اینا که از اونجا بیشتر بنده از ایشون ارث دارم، ایشون فرمودن که اصولا در جهان بینی اسلامی در باب اقتصاد ما حد یقف برای تولید نداریم، یعنی انصافا اصطلاح بازنشستگی اصطلاح غربیه، ما در اسلام بازنشستگی نداریم، نوع کار فرق میکنه، به الا اطلب العلم من المهد الى اللحد. بله در دوران خدا را حالا در دوران کودکی حتی قبل از یک سالگی، من این داستان از آقای مهندس بازرگان دارم، حالا اینو تو اون جلسات انجمن اسلامی پزشکان ایشون میگفت، چون اون موقع خدا رحمت به مرحوم مطهری میومد، دکتر ثوابی یا دکتر بازرگان، یعنی آدمای استخوندار استاد اون زمان میومدن، واقعا هم خیلی لطیف‌تر از الان، یعنی آقای مهندس بازرگان میومد کتاب راهی طی شده‌شو میگفت، فکرشو بکنید ببین اصلا الان تحمل اینا رو جامعه ما اصلا نداره، من اینو به خصوص میگم برای اینکه شماها این سه صدر رو پیدا کنید. ایشون اومد میگه وای مطهری نشسته بود، بعد جلوی مهندس بازرگان نویسنده کتاب راهی طی شده که در واقع ایشون یه سری مسائلی در باب نبوت داشت که اعتقاداتش درست نبود، جلوی ایشون آقای مطهری میومد کتاب ایشون رو نقد میکرد، دم گفت این مطلب به این دلیل غلطه، بعد مهندس بازرگان میومد جواب نقدهای ایشون رو تمام میشد، یعنی آقای مطهری حرف ایشون جواب زده بود، بقیه خودشون قضاوت میکردن کی درست گفته، ولی جلوی طرف هم آقای دکتر صحابی میدن ایشون بود، اون کتاب خلقت انسان نوشته بود، اینم خوندید کتاب خلقت انسان، ایشون معتقد بودن کتاب که انسان نسلش از میمونه، آقای مطهری جلوی ایشون نقد کتابو نقد میکرد، بعد دکتر صحابی ما جوابشون داد، یعنی انجمن اسلامی پزشکان یعنی من خیلی علاقه داشتم به این جلسه، از جمله مطالبی که میخوام بگم همین بود که آقای مهندس بازرگان اونجا خب تخصصش در آنتروپی بود دیگه، محاسبه کرده بود، میگفت میزان کاری که یک کودک مثلا 6 ماهه 8 ماهه زیر 1 ساله توی گهواره انجام میده از یک پهلوان وزنه بردار بیشتر، بعد دلیل داشت، میگفت نگاه کنید کودک در به محض که بیدار میشه اگر آزاد بشه دائم دست و پاش تکون میده، هم دست هم پا رو، با میگفت در حالی که شما ورزشکار ترین افراد بهش میگید یک ساعت دائما بخوابه دست و پاش با هم توامت تکون بده اصلا قدرت نداره، یعنی انرژی متمرکزی که این هدر میده در واقع کالری که مصرف میکنه این کودک اگر نسبت به وزنش و دوره عمرش بگیرید از با بیشترین دورانی که یه پهلوان یه جوان یه فوتبالیست 90 دقیقه هنر کنه میتونه بدوه، خیلی هنر کنه، تازه همش هم نمیدوه که، هر کس به جای خودش میدوه، ولی همش دنبال توپ که نمیدوه، میگفت در حالی که کودک در این دوران یا خواب یا بیداری داره دست پاشته کنید، و این میخواسته که هر دوره عمری که کار خاص خودشو داره، اون کارش اونه، دوره خردسالی کار خاص خودشو داره، نوجوانی جوانی، در دوره پیری که ما استش میذاریم بازنشستگی کار خاص خودشو داره، کار فکری، کار بیاد مرگ، کار تجربیات رو تدوین کردن به دیگران منتقل کردن، همون گهده های مادر بزرگی و پدر بزرگی با بچه های کوچکتر گفتن و از این قبیل، پس ما متوقفی برای کار نداریم، اگر مطلب این هست ما در باب تولید هم در باب مسئله اقتصادی اصلا حتی یقیف نداریم، که شاعر بفرمایید اگر تو صاحب مثلا اینقدر کیلو طلا از نظر سرمایه شدی کار بس، نه تو در زمینه حلال کار کن، هرچی میتونی بیشتر کار کن،
ما هم یک ضوابطی بعد که خوندیم اون دفعه ضوابطی گذاشته، آقا خمس رو بده، زکات رو بده، و بعدم و فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. لذا می‌فرمودن ما در باب مصرف ضابطه داریم، اسراف نکن، تبذیر نکن، تفاخر نکن، تکاثر نکن، اسراف نکن در باب مصرف. ولی در باب تولید هیچ ضابطه‌ای که محدود بکنه نداریم. اون طرف رو محدود میکنه، این طرف رو محدود نمیکنه. اون طرف رو محدود میکنه حساب داره چرا محدود میکنه، بعداً عرض میکنه. این پس بنابراین این جوابهای نقضی این بزرگواران. و اما جوابهای حلیشون، جوابهای حلیشون دقیق گذشته گفتم جواب نقضی زودتر گفتم. جواب حلی که این بزرگواران میفرمایند که اینکه شما میگید که پولدار شدن یک سری لوازمی داره با اهل دنیا نشستن، او گفتم دفعه یادتون هست دیگه، به گناه آلوده شدن، حرام خاری، نمیدونم در مجالس گناه یا لااقل اهل دنیا بیشتر ارتباط داشتن، شواغل فکری، همینا که شما گفتید، میگه شارع مقدس دستور داده برای همینا. این که میبینید اغلب پولدارها حتی متدینین گرفتار این عوارضش میشن چون این دستورات شارع رو عمل نکردن. پرکارتر از پیغمبر اکرم شما کیو سراغ دارید؟ پرکارتر از امیرالمومنین کیو سراغ دارید؟ خداوند در باب فاطمه زهرا سلام الله علیها، در باب پیغمبر اکرم و امیرالمومنین و حسنی، این آیه شریفه در باب خمسه آدبات نازل شد دیگه، میفرماید رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع. یعنی اینها تجارت میکردن، خرید و فروش میکردن، کار داشتن، ولی اینها حتی خرید و فروش و کارشون لا تولی امتجام لون ان ذکر الله، دائم ذاکر خدا بوده. چون دفعه اصلا خیلی باید شو خدمتون دیگه که طرف میاد خدمت امام صادق عرض میکنن، این که میفرمید و هم فی صلاتهم دائمون، اینا دائما نماز گذارند. خب مؤمن بالاخره در شبانه روز وقتی رو برای خواب میگذاره، وقتی برای کارهای دیگه میگذاره، چطور دائم در نمازن؟ امام میفرمایند کسی که در حال ذکر خدا، ذکر قلبی مراد با نه ذکر لفظی، دائم در یعنی توجهش پروردگار هست در همه حال، وقت تصریح میکند امام ایستاده، نشسته و خوابیده، در حال ذکر خداست. حتی خواب واقعی که اون دفعه دستورش هم عرض کردن، کسی که در رخت خواب هست با ذکر توجه پروردگار و لا اله الا الله و با وضو بخوابد تا صبح در حال عبادت. و از میان همین شماها کسانی هستن، من اینو میگم که فکر نکنید حالا از بزرگان ما داریم اسمی، نه، کسانی که بنده میشناسم که میان احوالاتشون بنده میگن، میگه من در حال خواب، در حال ذکر از خواب بیدار میشم. یعنی پیداست روح وقتی که با ذکر به خواب رفت، دائم در حال ذکر، دائم در حال توجه به عالم معناست، با ذکر هم از خواب بیدار میشه. بنابراین پس این چیز عجیبی نیست. بعد دستوراتی رو بنده اینهایی که عرض میکنم هم از روایات در بودم، ولی من سرفصل داره میگم چون نمیخوام طول بکشه، ولی هر کنون از اینا بابی داره در ابواب دینی ما و همچنین خدا رحمت کنه از استاد بعضیاشو بنده دارم. نگاه کنید این توصیه ها یکی به پولدارها، یعنی به معنی یک کسانی که بیش از حد درگیر کارهای دنیایی هستن، این توصیه ها بسیار برای اونها ضروری است، و هم به کسانی که حالا به خصوص من مخاطبم آقایون مهندسین و پزشکان هستن، چون حالا ایشالا شما بعدها خواهید دید انقدر درگیر کارهای محاسبات و کارهای اجرایی میشید یا پزشکا کارهای درمان این حرفا، که وقت این که به این کارها برسن ندارن، خیال هم میکنن کار خیلی دارن انجام میدن، در حالی که من معتقدم این کارها زمینه اون غفلت ها رو جلوشون میگیره. حالا اینو که میخونم سرپس داشت در روایت داریم مذاکره علم، ولو که شده خدا رحمت من اخوی ما، من این خاطر از ایشون دارم، در اوج گرفتاریش صبح های در طول هفته گیرم نیست دوشنبه سه شنبه با خود بنده قرار داشت، واقعا منظم تر از من بنده بود. همین خدا رحمت کنه روش رئالیسم مرحوم آقای مطهری و اون جلد پنجم برهان صدیقین رو خیلی ایشون علاقه داشت. اون موقع هم خب ما در حد سواد نیم بنده خودمون میشستیم، ایشون مؤدب اخری نزدیک 17 سال از بنده سنش بالاتر، خب ما انصافا هم شخصیت بود اون موقع برای خودش، مؤدب میشست، من براش از کتاب چند روش رئالیسم میگفت. مذاکره علم یه روایت میخونیم بحث علمی میکردیم، مقید بود در هفته یک ساعت. هم این حال برای تا به اونجایی که شما میدونید امثال علامه طباطبایی، امام امت، مرحوم استرقیقای قاضی، اینهایی که میگم در احوالتشون هست، اینها در آخرین روزهای عمرشون، روزها که یعنی سالها که دیگه تمام کارهاش نکرده بودن، به اینجا میرسیدن که اونسشون با آیات و روایات تنها شغلشون،
یعنی پیداست مذاکره علم، مذاکره حدیث، مذاکره روایت اصلا نورانیت ذاتن داره. مرحوم مولا محسن فیض کاشی، من به خصوص از ایشون اسم میارم که نگه یه عارف. میدونید مولا محسن فیض کاشی یه شخصیت تقریبا نادری است در جهان اسلام. چرا؟ چون هم محدثه، هم فقیه، هم فیلسوفه، هم متکلمه، هم عارفه، هم شاعره. در تفسیر کتاب داره، در حدیث کتاب داره. اتفاقا نظر من عجیبیه. خب داماد مرحوم ملا صدرا بوده، داماد بزرگش هم بوده، که اتفاقا دختر بزرگ ملا صدرا میگن از دختر دومیش خیلی از همه جهات بهتر بود، یعنی هم با کمالتر بود، با سوادتر بود، خیلی با کمالات معنوی زیاد داشت، وجیه‌تر بود، اصلا شخصیت برجسته‌ای بود دختر اوله. خب داماد اولش مرحوم فیض، داماد دومش مرحوم فیاض دارنجی. میگن دختر اولی هم خب خیلی با کمال بود، بود جلسه خصوصی به باباش گله کرد، گفت بابا من که حالا نه که مثلا شوهر من مولا حسینه، با اون شخصیت تو لقبش گذاشتی فیض، دومی گذاشتی فیاض، آخه فیض یعنی فیض یعنی فهمید دیگه، فیاض صیغه مبالغه است. باباش گفت دختر جان من احترام به مولا محسن گذاشتم که گفتم فیض. گفت چطور؟ گفت از باب زیدون ارلان گذاشتم، یعنی مولا محسن انقدر با کمالی که اصلا خودش فیض تمامه، ولی فیاض یعنی یه آدم یه کلت فیاض، یعنی خیلی احترام گذاشتم به شوهرتو. میخوام بگم این شخصیتی است که مرحوم ملا صدرا که معمولا میبینید در کتاباشو به کسی باج نمیده، فوق العاده برای مرحوم ملا محسن فیض کاشی احترام قائل، شاگرد برجسته جناب ملا صدرا بوده. حالا این آدم یه رساله‌ای داره تحت عنوان رسالت الانصاف. توی این رسالت الانصافش بنده فراموش کردم بیارم، دفعه دیگه میارم خدمتتون. این رسالت الانصاف ایشون در سالهای آخر عمرش نوشته، یه شخصیتی که یه عمری در حال تحصیل و تدوین و تعلیم بوده. کتاب‌های ایشون رو هم بذارید، یه وافیش تقریبا بنده اون که دارن وافی جلد قدیم دارن، چاپ سنگی دارن، حدود 8-7 جلد به نظرم، 7 جلد بند، که اگه بخوام به چاپای الان چاپ کنن تقریبا اندازه جواهر میشه، یعنی 24 جلد میشه، یه وافیش فقط. بماند از صافی و اصفا در تفسیرش، از کتاب‌های دیگرش بماند هم دید. خود محجت البیضای ایشون، خب شما نگاه کنید واقعا قوقایی سر اخلاق. حالا ایشون در رسالت الانصافش با حالت اشکالود، یعنی پیداست قلم قلم دردآلوده، شروع میکنه میگه از اول جوانی تو هر فرقه شما بگید رفتم، فرقه های خوبا، میگه بین محدثین رفتم، بین مفسرین رفتم، مدت‌ها در فقه کار کردم، در فلسفه رفتم، همین میشمون. میگه هر فرقه که من احساس میکردم راه نجات در تحصیل در این فرقه از کار کردم، آثارشم بنازم. ولی میگه در آخر اون میگه تنها راهی که فهمیدم راه نجاته و امروز فقط امیدوارم که با این سرمایه اگر برم دستم اونور خط میگیره، آستان سایی در مکتب اهل بیت. و اون بلیزا اون وقت میگه انسم شده است، انس با کلمات اهل بیت و تدبر و تحقیق در کلمات پروردگار قرآن اهل بیت. همه چیزو کنار گذاشت. شما دیوان فیض نگاه کنید، حالا انشاءالله بعد از که دیوان حافظ چند تا غزلشو خوندیم، من مخصوصا چون استاد میخونم مقیدم برای شما بیارم، دیوان فیض نگاه کنید، انصافا اشعارش تنه میزنه به اشعار غزلیات حافظ، در شعر اینقدر لطیف بود. این آدم اساره عمرش رو میگه من در مکتب اهل بیت دیدم زانو بزنم تمارا. لذا مذاکره علم برای همه مفید. این نمیخواد من طلبه باشه اینا، نه. یک مجالست با علما به این معنا، علما حتما آخوند و نمیدونم مراجع، نه، انسان در مجالسی که یه روحانی یه بزرگوار، به خصوص روحانی، بنده تعصب دارم به این موضوع و خدا رحمت کنه استاد رو میفهمیدن، اصلا خود دیدن شخصیت روحانی چون لباس پیغمبر تن این هاست، خود این موضوعیت داره. ولی البته اهل دل باشن، اهل معنا باشن، یعنی علمای ربانی اینجا مراده دیگه، عالم در اینجا مراده. مجالست دارد. حواریین از حضرت عیسی سوال کردن که من مجالسه با کی مجالست کنم، فرمودن من یذکرهم رؤیته. هم قیافش رو نگاه کنی شما رو بیاد خدا، یذکرکم الله بر یذکرکم الله رؤیته، یاد خدا را نگاه به این
به دل شما بندازه. حالا انسان همین تقلیل بده، دوست اینجوری انتخاب کنه. حتی من توصیه میکنم به عزیزانی که ازدواج نکردن، انشالله همتون همینطور باشید، نه که ازدواج کردن اینجوری باشه که واقعا کانون خانواده کانون توحیدی باشه، انسان به همسرش نگاه میکنه، همسرش بلند نگاه کنه، فضای معنوی باشه، توحید در اون فضا میاد. بذار انسان به اون نگاه کنه که انه خداست، رنگ توحیدی یا خدا نه، یعنی رنگ توحیدی، انسان دائما تذکر بده، انسان هم به او تذکر بده. مثل کلامی که امیرالمومنین در قول حضرت زهرا فرمودن که نعم العون علی طاعت الله، اینطور میشه. علی حال مذاکره با علما، مذاکره با اهل دل، ولو که عالم نیست به اهل معناست، اهل معرفیت، امثال مرحوم آقای دولابی خدا رحمتشون و از این قبیل هستن. تلاوت قرآن، روایات فراوان داریم که قلب‌های شما زنگ میزنه، زنگ میگیره، کدورت میگیره. با تلاوت قرآن این کدورت ها رو پاک کنیم. لذا بنده به رفقا عرض کردم که تلاوت قرآن به خصوص مرحوم آستری آقایی که از شاگرداش گفت آقا شما فهمید ما قرآن بخونیم، میخونیم خاصیت نداره. فهمید چجوری میخونیم؟ او میخونیم دیگه. فهمید نه، همچین بخون که در محضر حقی. حالا نمیخوام بگم همتون این کارا رو بکنید، لذا من گاهی اوقات احتیاط میکنم، چون بعد میبینم بعضیاتون اینایی که من میگم نقل قوله. اگه خواستید بکنید بیاید با من حرف بزنید، مشورت کنید. علی میگه نیمه های شب به بابه ایست قرآن رو مرتب دستید بگید، با صوت زیبا به خصوص، به کل شیء زینه، با حسن و صوت زینت القرآن، با صدای خوب، هر کسی الان صدای خودش رو داره بخونه. و هر صورت تلاوت قرآن فوق العاده موثره. اینا این چیزه که در روایات داریم. بعد رسیدگی به فقرا از نزدیک به خصوص، یعنی اونس با فقیر، حالا تو حدیث معراج هم میخونیم، اینا حیات قلب میر. زیارت اهل قبور هم در روایات رسول اکرم داریم و هم در دستورات سلوکی استاد میفرمودن نفس این که انسان از اهل قبور قفلت نکنه. و این متاسفانه از آثار شهرنشینی های بزرگه. حالا در قدیم تقریبا هر روز آقای دکتر زرگر این نکته بنده می‌فهمیدن، همیشه من از این لذت می‌برم، فهمیدن در شهر سازی‌های قدیم و در معماری‌های شهری طوری بود که قبرستان در مسیر تردد دائمی افراد بود. یعنی در مدخل شهر قبرستان‌ها رو می‌ساختن، طرف صبح که خونش بلند می‌شد می‌خواست بره سر کارش، قبرستانو می‌دید، فاتحه‌شو می‌خوند، عبرتشو می‌گرفت، می‌رفت سر کارش، شب هم که برمیگشت اومده فاتحه‌شو می‌خوند مثلا کارش. زیارت اهل قبور، بنده خاطرات عجیبی دارم خودم، اینا که عرض میکنم چیز نیست. من اون موقع که توفیق داشتم بین طلوع این خیلی اوقات پیش میمد که قوم میخواستم برم سری را میتونم بیسرگاه، یک در بیسرگاه رو باز نکرد، من همین تاریخ بود باز میکردم. احوالات عجیبی از همین بیسرگاه بنده اون ایام بین طلوع این مشاهده میکرد، به خصوص زمان جنگ که این شهدا رو میبردن. قوهای بود که من یادم میاد یه قبر شهیدی بود، معروف بود که این قبرش بوی عطر میده. بندم رفتم سر قبرش، همجرم بود، قبرش بوی عطر میده. شایع شده که نه اینا عطر میریزن، دروغ میگن حرفا. من یک بار برام گفتم امتحان کنم، بدم یاد صبح زمستونی بود، 20 سانتی زمین برف نشسته بود، که وقتی با ماشین وارد بهشتر شدم خط ماشین خط من بود، خط پام خط بنده بود، یعنی من بودم اون بهشتر رو بینو بینالو بینو طلوعه. پیاده رفتم سر قبر همین شهید بزرگوار، کنار زدم که دیگه قطعا کسی نمیاد قبرش که عطر بریزه، که کنار زدم همون بوی عطر میومد، یه عطر خاصی هم داشت. میخوام بگم یعنی این اهل قبور انسان اینجوری، یه زیارتی، یه دعای اونها، یه اتفاقات عجیب انسان زیر رو میکنه. حالا بماند از احوالت مرحوم آستریقای قاضی که دیگه حالا حاشیهش نرم، که ایشون گفت من هر چیز دارم از وادی السلام دارم. درسته که اصلش از نجف بود، از قبر امیرالمومنین بود، ولی از روزی 3 ساعت گاهی اوقات ایشون گفت استاد میفهمدم اون هم میشه تو وادی السلام، ولی چه اتفاقاتی میفته ما نمیدونیم، ولی خیلی ایشون بهره میبرد از وادی السلام. علی حال زیارت اهل قبور به خصوص تفکر در اماکن مخروبه، اصلا دیدن آثار تاریخی نه برای تمدنشه، اون خب جاش خوبه، نمیخوام بگم نکنیم، بیشتر عبرتگیریه. کم ترکو من جنات و عیون و عناب و نخیل و کانوفی فکیم، کیف میکردن، خوشحال بودن، ولی گذشتن رفتن، حالا نوبت به تو رسیده. اینا عبرتی.
احوال گذشتگان به خصوص امیرالمومنین به امام مجتبی در اون نامه‌شون توصیه می‌کنن تاریخ خوندن، عبرت از تاریخ، مطالعه در احوالات بزرگان، تاریخ امم ماضیه و بعد هم عزلت‌های دوره‌ای. واقعا الان الحمدلله اخیراً این بحث ایام البیض و اعتکاف خوب شده، ولی اخیراً باز من احساس می‌کنم داره منحرف میشه. یعنی اعتکاف طرف می‌کنه ولی با 6 تا رفیق 5 تا رفیق همش اعتکاف، هم گرد کردن و حرف زدن و صحبت کردن، وای به اینکه موبایلم طرف میاره این یار قار و خلاصه غلام خانزا تو خاطر تعریف کنه اب نداره، طرف نماز میخون موبایلش زنگ زد. باور این که عرض میکنم شوخی نیست و گوشو برداشت احمان از سراغ المستقیم سراغ الله دینا که این گوشی دستت باشه من نمازم تمام بشه شما فکر شروع کنید. تا این حد تحمل نداره که بابا این موبایل زنگ زنه، بابا یه تو عزلت داشته باش. این است که اگر واقعا عزلت های حقیقی و واقعی انسان در زندگیش باشه که توصیه هم شده، حالا ایشالا در اون بحث انفراد در حدیث معراج بنده مفصل راجع به عزلت صحبت میکنم. انسان نمیگم ماهیانه، بلکه در طول سال یه هفته دو هفته مشهدی بره، کربلایی اگر ایشالا حالا راه باز شده، اگر کسانی میتونن حالا مثلا حج عمره هرچند هرچند وقت، ولی بشکنن. یعنی اون زمان دیگه موبایل مزاحم نباشه، به خصوص بنده معتقدم اگه بشه تنها بره چه بهتر. حالا نمیشه انسان با جمعیت کم بره، ولی عزلت اختیار کن در از این فضای فشار کار و درگیری و تلفن و بگیر و به من یه مدت روح رو آزاد کنه انسان. اینا نورانیت میده، به خصوص نه که میگم ببینید برای همه اصلی، برای آدمایی که تو کار اقتصادیشون وسیعه یا کار فرهنگی بسیار علمی دارن، نه دینی که با روایت اونس داشته باشن، کار علمی دارن، مثلا مهندس هم پزشک هم کارهای محاسباتی دارن، اینها اینا باید این دستورات بیشتر اجرا کنن، چون اینا بیشتر دورن، این احیای قلوب از این طریق لازمتره براشون، لذا میفهمدن اینها. بعد سفرهای زیارتی فلان فلان تا بگیم دیگه. من چند تا چیز نوشتم، مثلا ایام ماه رمضان پیغمبر هم 10 روز آخر ماه رمضان رو عزلت اختیار میکرد، ایام البیض ماه رجب استاد میفرمودن من بودم و دوره اعتکاف مسجد امام مجتبی رفتید، من قم یک مسجد عظیم امام حسن عسکری معذرت میخوام. ولی ایشون گفت من تو اونجا چه حالاتی داشتم که هرچی داشتم از اینجا داشتم. گفت از این ستون قدم میزدم به اون ستون، غزلیات خواجه میخوندم، دعا میخوندم، داد میکشیدم واسه خودم، مناجات میکردم، گریه میکردم، سر به ستون میذاشتم، حال داشتم خلاص. اینا عزلت هاست که انسان میسازه. نکته آخری که ایشون میفرمودن من دیگه چیز نکنم، بحث حسابرسی. میفرمودن اگر انسان در کارهای اقتصادی هر چه سطح کار بالاتر میره، این روایاتی در باب حسابرسی پروردگار هست بیشتر بخونه. این احیای قلب رو بیشتر میکنه، انسانو جلا بیشتر میده. لذا بحث حساب مثلا کتاب به نظر بنده رفقا حال داشته باشم، کتاب سنگینیه، خیلی عالیه، مقاله از کتاب نیست، محاسبت و نفس مرحوم سید ابن طاووس، جناب سید ابن طاووس، انصافا کتاباش همش نورانیت داره. این کتاب محاسبت و نفس ایشون چاپ هم شده با در اختیار هم کتاب فروشی ها میفروشن، خیلی کوچیکه اون بخشش، چون یه محاسبت و نفس مال سیده، یکی مال شیخ بهاییه، یکی مال جناب شهید ثانیه، یکی مال جناب سیده. این محاسبت و نفس سید انسان میخونه اصلا از اولش هم گریه میکنه تا آخرش. این حالی که ایشون در این محاسبت و نفس داره که چجور انسان نفس خودش رو به حساب بکشه. خب این وقت کسی وضعیت مالیش و رفاهش او رو به تن پروری داره میکشه، این محاسبات نفس رو میکنه. خب آدم باید این کارها رو بکنه دیگه. اللهم صل على محمد و آل محمد الهی به فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها و سر المستودع فیها ان تصلی على محمد و آل محمد. بار پروردگارا تو را به حق محمد و آل محمد قسمت میدهیم، به ما وسعت علم و رزق و عمر با عافیت و برکت عنایت بفرما. خدایا ظرف روح و دل و قلب ما رو ظرف معارف توحیدی و اون هم از معارف خاص و خاص خودت که بندگان خاصت عنایت میفرمایی به ما عنایت بفرما. خدایا ما رو جزء اون کسانی قرار بده که جزء خصیصین بندگانت در روز قیامت خودت قبول میفرمایی. خدایا ما رو جزء اصحاب و جزء این کسانی که امام است از اونها راضی هستن قرار بده. خدایا لحظه مرگ ما رو اولین لحظه خوشی و اولین لحظه لقاء خودت قرار بده.
خدایا تعجیل در ظهور امام زمانمان قرار بده و روح شهدا و علما به خصوص امام امت رو و همچنین رفتگان این جمع رو و به خصوص کسانی که محبت میکنن و به ما کمک میدن که این جمع سر پا بمونه، خودت از این مجلس ما به روح همه این بزرگوارها ثوابی واعد و واصل بفرما. به نبی باله الفاتحه. تمام. سلام.